خورشت قرمه سبزی طرفدارای خودش رو در سراسر دنیا داره. توی ایران هم که اقوام مختلف خورشت قرمه سبزی رو به شکل‌های مختلف درست میکنن. تو کتاب دایره المعارف ما 27 عنوان خورشت قرمه سبزی وجود داره. نکته‌های مهمی که خورشت قرمه سبزی داره، اولا بهتون بگم چرا اسمش قرمه سبزیه. این خورشت انقدر اصیله که اسم قرمه از قدیم روی این مونده. معمولا قدیم گوشت‌ها رو که میخواستن نگهداری کنن، گوشت رو با چربی توی روغن دنبه تفت میدادن و اینو توی خیک یا مناطق کبیر توی شکمبه میریختن و اینو جای خنک نگه میداشتن. هر وقت میخواستن غذا درست کنن 1-2 قاشق از اینا بر میداشتن و مابقی محتویات خورشت رو بهش اضافه میکردن. اسم این خورشت نشون دهنده قدمت طولانی این خورشته. یادتون باشه برای درست کردن این خورشت حتما باید گوشتش رو قرمه کنید. قرمه کردن چجوریه؟ اولا گوشت رو حتما از یخچال بذاریم بیرون، توی محیط اتاق قرار بدیم که این گوشت شما نیم ساعت بمونه و به دمای محیط برسه. ظرف این نیم ساعت به گوشتتون یه مقدار رزماری و برگ و روغن زیتون اضافه کنید و کمی فلفل سیاه و بعد گوشت رو توی روغن دنبه میریزیم و تفت میدیم. یه کمی روغن دنبه کف قابلمه میریزیم و گوشت رو در حدی توی قابلمه میریزیم که 2 لایه نشه، فقط 1 لایه، اصلا بهش دست نمیزنیم. اجازه میدیم کاملا سرخ بشه، به حالت جزجز که رسید اون موقع شروع میکنین هم زدن، یه همی بهش میزنین تا اون طرف گوشتم تفت داده بشه. بعد از تفت کامل چه کار میکنیم؟ اینو توی آبکش میریزیم و بعد پیاز رو سرخ میکنیم. پیازتون برای خورشت قرمه سبزی رنگ پیاز باید کاملا قهوه‌ای بشه. وقتی به رنگ قهوه‌ای رسید توی آبکش میریزیم و اینو به خورشت اضافه میکنیم. و اما بگم از سبزی‌های قرمه سبزی که مهمترینن. سبزی قرمه سبزی ما 2 نکته داریم، قرمه، سبزی. به این 2 توجه کنیم. سبزی قرمه سبزی تشکیل شده از تره و اسفناج و گشنیز و جعفری و همینطور شنبرینه. اسفناج رو برای لعابش استفاده میکنیم. اسفناج رو میپزیم یه مقدار کمی و بعد از پخت اینو پوره میکنیم و به خورشت قرمه سبزیتون اضافه. سبزی‌های خورشت قرمه سبزی، جعفری و گشنیز، ساقه ها رو جدا میکنیم، به هیچ وجه دور نمیرسیم. یه مقدار از ساقه‌تون رو زمانی که گوشت رو گذاشتید مرینیت بشه، به دمای اتاق برسه، روی گوشت میریزیم. چون ساقه جعفری و گشنیز بهترین چیزیه که به گوشت عطر میده. و بعد شما ساقه ها رو کاملا ساتوری ریسکورت میکنیم، جداگانه تفت میدیم. ساقه جعفری که ضخیم‌تره میذاریم جداگانه میپزیم. خیلی ها اعتقاد دارن که ما قرمه سبزیمون اگر اینقدر روغن سیاه روش بیفته، اگر کاملا سبزی رو تفت بدیم، خورشت قرمه سبزی خوشمزه خواهیم داشت. قرمه سبزی رو اگر کم تفت بدیم سبزیش رو جا نمیفته. این باور غلطه. شما با تفت دادن زیاد فقط باعث میشه که ویتامین ها رو از بین میبریم. پس چه بکنیم که زیاد تفت ندیم ولی خورشتمون جا بیفته؟ یادتون باشه هرچی سبزی قرمتون ریزتر باشه خورشت شما بهتر جا میفته. علت این که میگن زیاد تفت میدیم خورشت جا میفته اینه که سبزی رو میسوزونید و خشک میکنید، سبزی خشک شده تو آب له میشه. ولی عزیزان سبزی رو درشت خورد نکنید، تا جایی که ممکنه ریز خورد کنید و یه تفت کوچیکی بهش بدید یا قرمه سبزی سبز خوش رنگ داشته باشه و ویتامین های اونو حفظ کنید. حالا دیگه نکته‌ای که توی خورشت قرمه سبزی وجود داره حبوباتمونه. یادتون باشه قبلا هم بهتون گفتم حبوبات رو از 24 ساعت قبل حتما خیس کنید. 2-3 بارم آبش رو عوض کنید تا آنزیم مرده اینها تبدیل به آنزیم زنده بشه. بنابراین وقتی شما توی خورش یا هر جایی از حبوبات استفاده میکنید گوارشتون نفت نمیکنه. و اتفاق دیگه‌ای که میفته اینه که پروتئینا سریع جذب بدنتون میشه.
تازه حبوبات درشت میشه و توی خورشت خودش رو نشون میده. ما توی خورشت قرمه سبزی زیاد حبوبات نمی‌ریزیم. بعضیا میگن لعابش به حبوبات، اصلا یه همچین چیزی نیست. لعابش به سبزیه که شما ریز خورد میکنید و اون یه کمی اسفناجیه که پوره میکنیم بهش میریزیم، پخته شدهش رو البته. اگر فرصت 24 ساعت از قبل خیس کردن حبوبات رو نداشته، هیچ اشکالی نداره. دوبار حبوباتتون رو بجوشونید. البته آنزیماش زنده نمیشه، ولی برای گوارشتون خوبه، زیاد نفع نمیکنه. دوبار بجوشونین، آبش رو بیرون بریزین. و اما مورد دیگه‌ای که روی قرمه سبزی وجود داره شنبلیلیونه. عطری که شما از در هر خونه‌ای رد میشین، وای چه بوی قرمه سبزی از شنبلیل است. ولی اتفاق بعدی که اینجا به وجود میاد اینه که ما شنبلیله رو یه ذره زیاد میکنیم، خورشتمون تلخ میشه. پس چه کار کنیم این اتفاق نیفته؟ ما میتونیم یه مقدار شنبلیله خشک داشته باشیم، مثل نعنا داغ، با یه کمی تخم شنبلیله. اینو تفتش میدیم، آخر سر به خورشت اضافه میکنیم. هم خیلی خورشت ما رو خوشرنگ میکنه، هم عطر اونو 1000 برابر میکنه. و موضوع دیگه‌ای که وجود داره توی خورشت قرمه سبزی، ببینیم ما گوشت که قرمه کردیم. وقتی گوشت رو قرمه میکنیم، تمام خواص گوشت و تمام مزه توی گوشت میمونه، از گوشت خارج نمیشه. قرمه سبزی ما اون سسش، خود قرمه سبزی اون لعاب و تمام مزه رو میخواد. حتما از استاک استفاده کنید. استاک باعث میشه که قرمه سبزی شما اون سسش هم خوشمزه بشه. نکته دیگه لیمو عمانی. یادمون باشه لیمو عمانی ها دو نوعن. یک لیمو عمانی زرده، پوستشون زرده بعد از خشک شدن. یکی لیمو عمانی یکی پوستشون سیاهه. این به دلیل ماندگاری بیشتر تو نور مستقیم خورشید. و اینو بدونیم وقتی ما لیمو رو خشک میکنیم، خب گرد و خاک هوا روی لیمو میشینه و هزار ناخالصی دیگه‌ای که توی هوا وجود داره. پس چه بهتره که ما قبل از مصرف لیمو عمانی رو توی آب جوش 10 دقیقه بجوشونیم. این باعث میشه که تمام گرد و خاک لیمو عمانی و حتی تلخی پوست لیمو گرفته بشه. و بعد میایم چیکار میکنیم؟ چند تا چنگال میزنیم، باز 15 دقیقه دیگه میجوشیم. لیمو رو معمولا برای زیبایی توی خورشت استفاده میکنن علاوه بر چاشنی. ولی ما برای ترشی خورشت قرمه سبزی میتونیم یه مقدار مغز لیمو رو پودر کنیم، در اواخر به خورشت اضافه کنیم. امیدوارم خورشت قرمه سبزی‌های خیلی لذیذی درست کنیم و لذت ببریم و از این به بعد دیگه به هیچ وجه سبزی‌ها رو نسوزونیم.